میاد که کار به جای باریک بکشه، ولی استثناء دیده شده که گروه‌های شامپانزه ها با شامپانزه های دیگه جنگ را میندازن. خب پس راز زنده موندن در دنیای حیوانات اینان: زندگی کردن و استعداد یه زندگی متعادل داشته باشی، حالا چه شکارچی باشی و چه شکار. همینطور داشتن ویژگی‌های فیزیکی سازگار با محیط که به نفع حیوان باشه، مثل خرطوم فیل، گردن دراز زرافه و پنجه متصل خرس قطبی که همگی سازگاری‌های فیزیکی برای زندگی. حال شما چطوره؟ اول خود رو معرفی کنید. سلام عرض ادب خدمت شما. من عزیزی هستم. پیشنهاد دادن و باز به من اعتماد کردن برای مدیریت مرکز موسیقی حوزه هنری کشور. مردم بلند شدن و شروع کردن به شعار دادن. تر و پتانسیل تولید بالاتری داشت. اما خب چیکار کنیم؟ این بخواد یه روزای نیاد بقیه ازوار در زمان بیماری نیز بیکار نمی نشست. طوفانی از تحرک در عرصه‌های مختلف دارن فعالیت میکنن، یعنی تقریبا تک ساحتی نیستن. برخی از هیئت‌ها هستن که در واقع اینها فقط قدوس و اینها بعضا در برخی از شهرها خیلی تشکیلات مفصلی دارن، یعنی اینا در عرصه اردوهای جهادی برنامه‌ریزی دارن، اردوهای زیارتی، بعضی از اینا مدرسه دارن، خیریه دارن، درمانگاه دارن